شعر میان مردم شهر از چارلز بوکوفسکی با سرایی سید علی صالحی. چه مانده است جز پوستی و استخوانی و جمجمه‌ای سنگین و بال چه کنم هایی که پایان ندارند. این اشباح خستند که در پس و پیش کوچه ها پرسه میزنند. از زنان شهر شاکی و نومید گلدان ها را از مهتابی بر سنگ فرش خیابان ها رها می کنند و مردان شهر در هم شکسته خسته و سیاه مست به خانه باز می گردند. بی عشق زیستن فراموشی خوشترین خواب‌های آدمی است. دیگر هیچ کسی خواب مصاحب خویش را به یاد نمی آورد. رفتن از رخت خوابی به رخت خوابی دیگر تنها مفر درماندگان دیار ماست. رفتن از رخت خوابی به رخت خوابی دیگر، سرد، بی علاقه، بی رؤیا. دیگر چه مانده است جز پوستی بر استخوانی که آدمی است؟ تنها، تنها، تنهایی پی تنهایی دیگر. هیچ راهی نمانده است، تنها تقدیری مشترک، تقدیری تاریک، همین و دیگر هیچ کسی به هیچ کسی نمی اندیشد. همه جای این شهر پر است از بی‌پناهی پایان ناپذیر، پر است، همه جا پر است، انبارها، کوچه ها، خانه ها، بیمارستان ها، راه ها، رؤیاها، قبرستان ها، همه چیز اینجا خالی است. اینجا از همه چیز